خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی و کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. درود دوستان، با ادامه مبحث مسیر دل خدمتتون هستیم. تو ویدیوی قبل یه چارچوب کلی برای تشخیص مسیر هوش خدمتتون ارائه کردیم. اما یک سری راهکارهای عملی دیگری هم وجود داره که توی مکاتب اشراقی حکمت‌های اشراق بهش میپردازن. میگن برای اینکه بفهمیم کدام مسیر هوش دارد 3 سوال بپرس. 3 سوال، خوب دقت کنید. 1. آیا مسیر ضروری است؟ 2. آیا مسیر واقعی است؟ 3. آیا مسیر مهربان است؟ حالا برای اینکه یه خورده مطلب جا بیفته از حالت ابسترکت یه خورده فاصله بگیریم، من مثال میزنم. حالا مثلا شما فرض کنید که میخواید رنگ ماشین رو عوض کنید یا حالا هر چی. میپرسید مسیر هوش داره؟ جواب نیومد، اصلا نفهمیدید، گیجید، ونگید، اصلا بنا به هر دلیلی. 3 سوال میپرسید. آیا ضروری من رنگ ماشینم رو عوض کنم؟ آیا واقعیه؟ یعنی شدنی هست اصلا بر حسب امکاناتی که دارم؟ آیا مهربانه؟ سخت‌ترین سوال معمولاً اون سوال اوله که آیا مسیر ضروریه. توی حالتهای خاصی هستش که این ضرورت گاهی اوقات برای ما تعیین پذیر نیست، قابل تعیین نیست. تو اشراق میگن که اگر پاسخ به حداقل 2 تای این پرسش ها مثبت بود، مسیر رو انتخاب کنید، هوش داره. پس فهمیدید چی شد دیگه؟ اگر پاسخ به 2 تای این سوالات حداقل مثبت بود، مسیر هوش داره، انتخابش کنیم. اگر اینطور نبود، باز دوباره سوال پیش میاد. اگر مثلا یه دونه مثبت بود، یه دونه شک داشتید، از اون تبصره استفاده کنید. ای با نقصی رو انتخاب کنید. یعنی اون مسیری که تخلیه انرژی درش کمتره. اگر 2 تا شک داشتید و اون سومی مثلا غلط بود، دیگه انتخاب نکنید. متوجه چی میگم؟ اینا رو توی مثال باید بهتون گفت. اگر هم کلا 3 تا رو شک داشتید یا 2 تا پاسخ منفی بود، دیگه اصلا نباید انتخاب کنید چون مسیر هوش نداره. این مثال ماشین رو من خدمتتون عرض کردم. مثلا میگید که آقا جان، میایید پیش خودتون فکر میکنید، میگه آیا اصلا ضروریه؟ طرف میگه خب نه، همچین ضروری هم نیست من ماشینمو یا خونمو عوض کنم. اصلا ضروری نیست دیگه. آیا واقعیه؟ واقعی بودن یعنی چی؟ یعنی آیا شدنی هست؟ شما حساب بانکی تو چک میکنی، میگی آره برای من شدنیه، من همین الان خیلی راحت میتونم خونمو تاخت بزنم. مثلا یه مبلغی تو بانک دارم میذارم روش، این خونه رو میدم، یه خونه جدید در فلان جا مثلا میگیرم. پس اولی منفی بود، دومی مثبت. آیا مسیر مهربانه؟ باید ببینید خشونت درش داره یا نه، اذیت میشی یا نه. که مثلا ممکنه بگی شک دارم. خب دقت کردی؟ پس اولی منفی بود، دومی مثبت، سومی شک داشت. در این حالت شما میاد چیکار میکنید؟ گفتم دیگه، از تبصره استفاده میکنید. تردید کردم دیگه. بی عیب و نقصی رو انتخاب میکنم. میگم اونی که انرژی کمتری تخلیه میکنه. که واضحه دیگه. خب من همینطور بخوام ادامه بدم به زندگیم، یه حالت توی همین خونه، یا گاهی اوقات ممکنه چه میدونم شرایط مختلفی وجود داشته باشه تو اون خونه خورده ستمگر باشه، اصلا به هر دلیلی تخلیه انرژیت با تعویض خونت کمتر باشه. پس اینجا 2 تا حالت رو دقت بکنید. تو حالت اول میگید که مثلا تنها زندگی میکنم، خب نه، ترجیح میدم اینجا بمونم دیگه، انرژی الکی چرا تخلیه بکنم. پس ماندن میشود انتخاب من، اما خورده ستمگر دارم، بنا به دلیلی انرژی من رو بیش از حد میخورم. حالا خورده ستمگرم داستان داره، قرار نیست شما فرار بکنید. خورده ستمگر خودش یه موهبتیه در مسیر مبارز. عرض به خدمتتون که حالا مثال دارم میگم، فرض کن مثلا 10 تا خورده ستمگر اونجا هست و شما میگید که من ترجیح میدم برم تو خونه‌ای که مثلا توش 3 تا خورده ستمگر هست، با همون 3 تا راحت‌تر میتونم متمرکزتر عمل کنم. حالا باز مثال‌های دیگه به وفور میتونید بزنید دیگه. میرم اونی رو انتخاب میکنم که تخلیه‌اش کمتره، پس خونه رو عوض میکنم. حالا ممکنه یکی بگه برای من اصلا تعویض رنگ ماشینم اصلا ضروریه، بنا به هر دلیلی اصلا ضروری. پس پاسخ به اولین سوال میشود مثبت. آیا واقعیه؟ میگه من پولش هم دارم. پس دومی هم مثبت. دیگه سومی رو نمیخواد چک کنم. 2 تا مثبت دارم، پس انتخابش میکنم.
سوال کردی مسیری که مهربان باشد یعنی چی؟ یعنی رنج کمتری داشته باشه دیگه. یعنی آزار و اذیت کمتری داشته باشه. چون به هر حال میدونید دیگه ما کلاً توی سیاره رنجیم. اومدیم که رنج بکشیم. همینی هم که هست. ولی مسیر هوش مسیری هستش که درش رنج کمتری رو متحمل بشیم دیگه. پرسیدن تا الان زندگی من مسیری بسیار خشن و سختی داشته. تکلیف چیه الان؟ تا الان ما کار نداریم. الان مسیری رو باید انتخاب کنی که هوش داره. الان رنج جزوی از راه بله. آزار دیگران یا خودمون. نه دیگه آزار شخصی دیگه. آزار کالبد انرژی دیگه. تحت فشارهای تونالی که قرار میگیری. روشنه؟ از تکلیف عدم دلسوزی به حال خود ربطی نداره. عدم دلسوزی به هسته ایگو برمیگرده. معنی نداره اصلا من به حال خودم دلسوزی ندارم. من پیوندگاه هم مثلا در جایگاه بی‌ترحمه. خب این دلیل نداره برم تو آتیش زندگی بکنم یا رو زغال راه برم یا برم تو غار زندگی بکنم. دلیل داره برم رنج بیهوده بکشم؟ سوال خوبی پرسیدید و مثال میزنن. من میخوام متارکه بکنم اصلا. میخوام خانواده‌ام رو رها بکنم برم جنگل زندگی بکنم. آیا این مسیر برای من هوش دارد یا نه؟ حالا سالکان مجرد که خودشون متوجه میشن به حسب پیوندی که با روح دارم. من 3 سوال مطرح میکنم. آیا مسیر ضروریه؟ من پیش خودم شک دارم اصلا. آیا ضروریه یا نه؟ مثلا من برم چه اتفاقی میفته؟ نرم چه اتفاق؟ آیا رفتن یا نرفتن من فرقی داره؟ آیا بقای من به خطر میفته؟ تونال من مورد تهدید قرار میگیره؟ یا مثلا اگر این کار رو نکنم میمیرم؟ تحلیل میکنم دیگه. یا میبینم چی اصلا واقعا شک دارم. اصلا این مسیر ضروری است؟ جوابی براش ندارم. خب این که هیچ. 2 آیا واقعی هست؟ آیا شرایطش هست که من برم عرض به خدمتتون توی غار یا تو جنگل زندگی بکنم؟ من میام شرایطم رو نگاه میکنم. شرایط انرژیاییم رو نگاه میکنم. و این شامل شرایط تونال هم میشه دیگه. آیا پولیشو دارم؟ آیا میتونم از پسش بر بیام؟ آیا میتونم خودم رو بگردونم؟ خب میبینم که 2 حالت داره. شک باز دارم. میشه 2 تا شک. برای از تبصره بی‌عیب و نقصی استفاده میکنم. اونی رو انتخاب میکنم که انرژی کمتری رو مصرف میکنه. حالا دوباره میگم باز من که شک دارم حالا کدوم یکی انرژیش کمتره. باید برم تحقیق بکنم اینجا دیگه خیلی حالت استثنایی. بیام واسه اون سوالاتم پاسخ دقیق پیدا کنم. از شکاکیت در بیام. مثلا واقعی بودن رو برم بسنجم. چطور میتونم بسنجم؟ بچه سوال دوم یا واقعی بودن چیزی هستش که با آزمون و خطا هم قابل تحقیقه. مثلا برم تو جنگلی که مثلا میخوام درش حیات داشته باشم. حالا هرچی. میرم تحقیقات لازم رو انجام میدم. 4 تا مشاوره املاک میرم. حالا قضیه استفاده از مشاوره ها رو من نگفتم. حالا بهش خواهیم رسید. واسه همین گفتم که سوالاتتون رو بذارید آخر. در این راستا از مشاوران ارگانیک و غیر ارگانیک میشه استفاده کرد تا اون شکاکیتتون حل بشه دیگه. حالا فرض کنیم که میشه مسیر واقعی هست باشه. شدنی خلاصه بنا به هر دلیلی شدنیه من بتونم برم. 3مین سوال رو باید حالا چک بکنم. آیا مسیر مهربان است؟ بگم که خب واضحه که من برم اونجا و خونه درست کنم. اگر خونه درست نکنم که من عذاب میکشم واقعا. باد و بوران و نمیدونم حیوانات درنده و امثال اون. باید خونه درست کنم مثلا. مثال باز دارم میگم. رنجش میماسه. رنجش چقدره؟ خب واضحه که هر چیزی زحمتی داره. آیا درد داره؟ آیا رنج میکشم واقعا؟ حالا باز دوباره من برای اینکه بیشتر روشن بشه مثال بزنم. 3 هم شک پیدا کردم اصلا. دوباره باز برمیگرده استراتژی بی‌عیب و نقصی. میرم توی تبصره. مسیری رو انتخاب میکنم که هوش داره. مثلا توی اون حالت میگم که آقا من بشینم زندگی رو بکنم فعلا این خورده درگیری هم دارم. فعلا به من نمیرسه. من بخوام کوچ بکنم برم تو دل طبیعت. انرژیم رو این شکلی میتونم بیشتر سیو بکنم. بعد نمیرم. یا اینکه اصلا پاسخ مثبته. مسیر مهربانه. 2 تا مثبت شد یه منفی یا یه شک. 2 تا مثبت رو پیدا کردی میری عمل میکنی دیگه. دقت میکنی؟ چون 2 تا خیلی پتانسیلی زیاده دیگه. خب اینم از این. اما برای هوشدار بودن همونطور که اشاره هم کردم دونخوان میگه مشکل اینجاست که کسی نمیپرسه.
وگرنه اتفاقا هوش بدن خود به خود مسیر دل رو میتونه بشناسه. میفهمه اصلا چه مسیری رو باید پیش بگیریم. اگر قرار رنج بکشیم، همونطور که گفتم مینیمم باشه. به همین ترتیب قوارض دیگه‌ای هم هست که اونا هیدنه توی ضروری بودن، ضرورت و واقعی بودن و مهربان بودن و مثلا با خشونت اگر همراهه، خب خشونت هم تخلیه داره دیگه. خشونت کمینه باشه. مهربان بودن فقط به رنج باز بر نمیگرده. کلمه مهربان بودن یک چیز ابسترکت اینجا. شما باید جوانبش رو بسنجید. مثلا چه میدونم، هر مثالی میتونه باشه. ارتباط با هر چیزی. ممکنه بگید که با خشونت زیادی همراهه. خشونت از شما ها. دقت میکنید؟ خب واضحه دیگه. از سمت دیگری هم باشه، شما باید چک بکنید با خودتون. من چقدر آسانه تحملم زیاده. حالا باز به مقوله تعامل با خرد ستمگر نرسیدم. خلاصه اینکه همه این جوانب رو در نظر باید بگیریم تا کمترین تخلیه انرژی. خلاصه ملاک اصلی بی‌عیب و نقصیه. یعنی کمترین تخلیه انرژی. اون چیزی که بماسه دیگه. به قول دونخوان بچه‌ها، همه مسیرها به هیچ ختم میشوند. مهم اینه که اون مسیر بی‌عیب و نقص رو طی کنیم دیگه. اون مسیر هوش رو ما چرا میخوایم پیدا کنیم؟ خاطر اینکه تخلیه انرژی مینیمم باشه، اون نوسانه مینیمم باشه. یک حالت اعتدال و پایسته‌ای رو طی بکنیم، تعادلی داشته باشیم. وضع خودمون بهتر میشه. خودمون بهتر زندگی خواهیم کرد. حالا اون هیچ هم که میگه منظور ملاقات با بیکرانگی هست و حالا کار نداریم فعلا که هدف غایی هستی هست و عرض خدمتتون تو جلسه کمال هم بهش پرداختیم. مهم اینه که پس مسیرت از حالهای انرژیمند برخورده باشه. خب بچه‌ها بس تا همینجا بمونه. تو ویدیوهای بعدی درباره مشاوره و استفاده از مشاوران یک کم صحبت خواهیم کرد که مرتبط با همین قضیه مسیر دل هستش. لایک و کامنت و ساب فراموشتون نشه. تو شبکه‌های اجتماعی هم میتونید ما رو دنبال بکنید.